بینندگان عزیز سلام. شکر که باز هم به دیدار هم رسیدیم. امیدوارم همه تن صحت و سالم و امین از سرایت کرونا ویروس هستید. مثل همیشه در برنامه تحلیلی خبری پیام نیوز شوکت محمد با شما هستم. حالا توجه کنید به نامگوی موضوعهای امروزه. روز به روز تعداد مهاجران سرسان در فرودگاه‌های روسیه می افزاید. سامان ایر باشد به سوی اروپا پرواز می کند. کارشناسان به کمک 3 میلیون دلار به کمبیزاعتان شبهه دارند. حکومت امریکا برای مساعدت به آمادگی تاجیکستان جهت مقابله با کرونا ویروس 866,000 دلار جدا کرد. مقامات دادگستری تاجیکستان برای بررسی دوباره پرونده ژنرال غفار میرزایف اجازه ندادند. می شود گفت که موضوع اولی برنامه امروزه ما دوام موضوع دیروزه است. چون دیروز نیز به شرایط نگران کننده مهاجران دخل کرده بودیم. امروز نیز این مسئله بررسی می شود چون مسئله خیلی داغ است. صبح امروز 8 اپریل یک هواپیمای سامان ایر از دوشنبه به میونخ آلمان پرواز کرد. طبق اطلاع رادیوی آزادی به استناد به مسئولان شرکت، هواپیما اساساً شهروندان خارجی را به اروپا برده است. این پرواز از چند روز قبل تحریزی شده سفارت‌های کشورهای غربی شهروندانشان را از آن آگاه ساخته‌اند. معلوم نیست فرمایشگر این پرواز کدام کشور یا کدام سازمان است. سفارت بریتانیا در دوشنبه روز 7 اپریل از شهروندان این کشور در تاجیکستان خواست که اگر قصد سفر به اروپا را دارند می توانند بلیط هواپیما را از دفتر سامان ایر گیرند و قیمتش 400 یورو است. مسئولان سفارت امریکا در دوشنبه نیز گفتند با هواپیمای شرکت سامان ایر چند شهروند عادی این کشور به آلمان رفته‌اند. یک مسئول شرکت سامان ایر هم گفته است علاوه به پرواز روز چهارشنبه یک پرواز دیگر مخصوص به اروپا انیقترش به شهر فرانکفورت آلمان از 17 تا 20 اپریل در نظر است. در همین حال مسئولین سامان ایر اعلان نکردند که در بازگشت هواپیما کیها را به کشور می آورد. رادیوی آزادی از گروه 40 نفره شهروندان تاجیک خبر می دهد که در اروپا در مانده اند، اما بازگشت آنها با این هواپیما مطرح نیست. طبق معلومات رادیوی پیام شهروندان درمانده در اروپا که از مقامات درخواست کمک برای بازگشت کردند حدود 50 نفر می باشند. آنها برای تجارت، طبابت و هدفهای دیگر به اروپا رفته و باید در آخر ماه مارس اول اپریل به کشور برمیگشتند. در همین حال طبق اطلاع سامانه اوستا سفارت امریکا نیز در فکر بیرون بردن شهروندانش از تاجیکستان است و گزینه‌های آن را می آموزد. یکی از گزینه‌ها تشکیل ریس چارتری است که طبق اعلان سفارت امریکا امکان دارد قیمت هر بلیط 1500 دلار را تشکیل دهد. سفارت در اعلانی که در سایت رسمیش نشر کرده است از شهروندان این کشور در تاجیکستان خواسته است برای برگشتن به امریکا به سفارت مراجعت کنند. تشکیل پرواز به اروپا و امکان صورتگیری یک پرواز چارتری به امریکا در حال است که صدها شهروندان تاجیکستان در خارج و حتی فرودگاه‌ها درمانده‌اند و مقامات تاجیکستان در فکر برگردانیدن آنها نیستند. امروز گروه از شهروندان تاجیکستان که در فرودگاه تالماچوی نووسیبیرسک 20 روز باز درمانده اند با ما در تماس شده از وضع بسیار بدی بود و باششان در این فرودگاه خبر دادند. گروه بزرگ از مهاجران تاجیک 20 روز است که در فرودگاه تالماچوی شهر نووسیبیرسک روسیه به سر میبرند. کنسولگری تاجیکستان در این شهر میگوید
از دستشان چیزی نمی آید. گروهی 70 نفره مهاجران تاجیک که بینشان زنان حامله، کودکان خردسال و پیرانسالان هم حضور دارند، روز 18 مارس به فرودگاه آمدند، اما پرواز لغو شده است. در صحبت با رادیوی پیام یکی از این مسافران گفت تمام مراجعت‌هایشان به مقامات کشور بی پاسخ مانده است. از همان روز آنها در فرودگاه به سر میبرند. میگویند که پولهایشان هم تمام شده است و امکانی خریدنی خوردنی را نیز دیگر ندارند. امکانی بازگشت به خانه های اجارهشان را هم ندارند. در نواری که منبع پیام فرستاد دیده می شود که مسافران با نفری که ظاهراً نماینده رسمی تاجیکستان است صحبت می کنند. این نماینده تاجیکستان آنها را به آرامی دعوت می کند و می گوید که در تمام جهان احوال همین است. یکی از مسافران می گوید چرا همه دولت ها می توانند شهروندان درمانده خود را برگردانند اما دولتی ما نمی تواند؟ حرکت کرده که از اون دیگه دست کنی که در خود سالمتی شما بوینه شما بودی که دارد امیر فیگور کردن مادر او بودش از در فرای رو شاید مادر فرزندش کاربر رادیوی پیام که خود یکی از این مسافران درمانده در فرودگاه تلمچوی نوسیبیرسک بوده است گفت قسمت بزرگ از این مسافران از ولایت‌های دیگر، ولایت‌های مگدان، خباروفسک، یکوتیا، ساخالین و غیره به نوسیبیرسک آمده اند. این مسافران درمانده بارها به نماینده تاجیکستان در نوسیبیرسک شمس‌الدین زردی مراجعت کردند، اما او گفته است کاری از دستش نمی آید. امکان زیاد رانده شدن آنها از فرودگاه تلمچوی نیز وجود دارد، چون همین گونه حالت در مسکو الکی شد. همگان از رسانه ها دیدیم که شب 31 مارس مقامات روسیه بیش از 300 مهاجر درمانده در فرودگاه دمدیدوی مسکو را که حدود 200 نفرشان را تاجیکان تشکیل میدادند از بینای فرودگاه به کوچه راندند. وقتی که شب کارگرای امانسی روسیه اومدن ما را ایرپورت بردن، هوا به نهایت برف بود برادرای عزیز، هوا به نهایت برف بود. ما متاسفانه در ساعت دی شب همین اکا را زنگ زدیم گفتیم اکا بیا ما را بر. خوشبختانه همین اکا اومد ما را گرفت آورد همینجا جا کرد. در روزای بخراکی گرم با جای خوی گرم تامین میکنم برادرها. هر چیزی که همون بلوگرها میگن، هر چی که همون بلوگرها میگن که تا که ما را مقامات حکومت برده جا کرده پاساس تویستان، والله قسم دروغه. داشه در ایرپورت هفتهاش خواب کردیم ندیدن من برادرها. کارمندان کنسولگری جمهوری تاجیکستان با باوری کامل گفتم میتونم که بلیت برادرایی که باید ایرپورت ژوکوفسکی میپریدن پیش ای رجیستراسیا سرشدن پاسپورت بچه‌ها را یک تا صورت گرفتگی تا سرشدن رجیستراسیا بلیت بچه‌ها را ادمینیت کردگی بلیت‌ها را با دیگه آدما با مبلغ 40000 روبلی 35000 روبلی فروختن برادرها. حاضر جای خوبی که برای مهاجرات معین کردگان همه شما را نشون میدیم که همین گسنیسه یا اینکه خانه استقامتی شهروند
خانه از نام حاجی مهردین شهروندی جمهوری تاجیکستان. اینا اکثریتی برادرایی که در این اشتراک دارن اینا جای خوابشون شماره 40-50 نفر تامین نشان میده. برادر خیختون تا حالی که بچه‌ش میبینن اینا با هجره دیگر نشون میتم. همه برادرها اینا اکثریتش صحبت تلفنی با خانواده علاقه خانواده در خوف خطر هستن که کی میرون با پیشون میایم. اکنون سؤال مطرح این است که وقتی سامان ایری متعلق به خانواده رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان میتواند به خاطر به خانه هایشان رسانیدن شهروندان خارجی پرواز انجام دهد، چرا همین پرواز را برای برگردانیدن شهروندان تاجیکستان اجرا نمی کند؟ شهروندانی که 10 سال است 90% درآمدهای این شرکت خانوادگی را تامین می کنند. یا که گفتنی‌اند اکنون کیدت رزبار ندارد؟ نه، توشبیره را خام شمرده اید. دور نیست که به هر شماره قدمتان جواب خواهید گفت. بهترش پیش از آن که کار به سر بگریزی و مهاجر و در بدر شویتان راست نآید، کاری کنید که به خشم و غضب مردم دچار نشوید. صبر هم حد و حدود دارد. صبر مردم که لبریز شد شما را نه پول و مال و ثروت جمع کردگیتان نجات میدهد و نه سی جین پین و نه پوتین. به امیدی کیم چین این هم نشوید. مقامات تاجیکستان میگویند از کمک بیش از 11 میلیونی بانک جهانی 3 میلیون دلارش را بین کمبزاعتان و معیوبان تقسیم خواهند کرد. در این باره نسیم عالمزاده وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی در پارلمان خبر داد. به گفته وزیر تندرستی تاجیکستان، افرادی که در مقامات محلی همچون کمبزاعت نامنویس شده‌اند به این کمک یک دفعینه دسترسی پیدا خواهند کرد. اما کارشناسان به این شبهه کرده میگویند با در نظر داشت شمار زیاد کمبزاعتان در کشور، حجم این کمک به هر عائله بسیار ناچیز خواهد بود. عبدالمنان شیرعلیف، کارشناس مسائل اقتصادی میگوید تنها آمار رسمی کمبزاعتان را 28% میداند که برابر قریب به 350,000 عائله می شود. یعنی این مبلغ حتی اگر به دزدی و شفاف تقسیم شود به هر عائله حدودی $8 یا 80 سوم خواهد رسید. خب 11 میلیون دلار کمک بانک جهانی به نظر من یک قطره در بحر است. با در نظر داشت نیازهای کشور در این مرحله و این کمک حتی کمترین نیاز بخش تندرستی برای مبارزه با کرونا را هم پشت نمیتواند. چه رسد مثلا کمک به بخش عمومی. مثلا تشکیلی که ما درک داریم با وزیر تندرستی گفته است که 3 میلیون دلار این کمک ها از 11 میلیون 3 میلیون دلارش به بین کمبزاعتان تقسیم کرده میشود. اکنون ببینید که طبق آمار رسمی چیزی که خیلی دولت رسما اعتراف کرده است، یعنی رسما این زمان اعتراف میشود که کشور به حکومت و مقامات مراجعه شود. طبق این آمار 28% مردم کشور کمبزاعتان تشکیل میدهند، یعنی این حدود میشود 350,000 عائله. خب اگر تصور کنید که 3 میلیون دلار به 350,000 عائله تقسیم شود، این میشود حدود 8.5 دلار به هر عائله یا که 80-90 سوم، یعنی 20 کیلوگرم ارد. خب چی به چی نمیشود کمک نامید. به نظر ما تنها برای کمتر کردن تاثیر بحران اقتصادی و پیشگیری از فاجعه انسانی که بر اثر بحران و شیوع ویروس کرونا امکان دارد سر زند، تاجیکستان برای نه کمتر از 3 میلیارد دلار نیاز دارد. برای ما که ببینید نیمی از مهاجران کاری در وطن و نیمی دیگر در روسیه به جای بیجای کار موندند. اونها رسما حدود 3 میلیارد رسما توسط بانک ها 3 میلیارد دلار و غیر رسمی به اندازه ما نه کمتر از 6 میلیارد دلار واریز میکردند که در نتیجه این بحران بسته شدن سرات و اینا
این مبلغ خیلی کمتر به مراتب کمتر خواهد بود. شاید همگی 30% توانند انتقال دهند. در نتیجه زندگی بیشتر از 70% مردم که وابسته به این انتقال ها است در معرض خطر قرار میگیرد و حکومت لازم است که به این رسیدگی کند. غیر این بحران اقتصادی میتواند بخش‌های مختلف بیزنس در کشور مفلس سازد، از هم پاشد که در این جا هم نیاز به خراجات است و اینها در حالی که اگر ویروس به تاجیکستان راه نیامد و چیزی که حاضر میگویند که در تاجیکستان نیست خیلی واقع ماند. در صورتی راه یافتن ویروس به تاجیکستان این مصرف به مراتب بیشتر، یعنی مصرف به مراتب بیشتر طلب میکند. نسیم عالمزاده وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان در پارلمان گفت عین حال در کشور بیش از 500 دستگاه نفسدهی صنعی وجود دارد و قرار است با پول بانک جهانی 100 دستگاه دیگر بخرند. عالمزاده افزود که اگر 2 ماه پیش نرخ یک دستگاه $10,000 بود، حالا بیش از $100,000 ارزش دارد. وزیر مالیه فیض‌الدین قهارزاده ضمن معرفی طرح سازشنامه کمکی 11.3 میلیون دلاری در مجلس نمایندگان گفت کمک بانک جهانی برای خریدن تجهیزات، دارو، تست ها، مواد بی‌ضررگردانی، لباس مخصوص، آماده نمودن حدود 100 کت نو و خریدن مواد دیگر نیاز اول برای مقاومت با کرونا ویروس استفاده خواهد شد. یک روز پیش حکومت امریکا برای مساعدت به آمادگی تاجیکستان جهت مقابله با کرونا ویروس $866,000 جدا کرد. جان مارک پاممرشایم سفیر امریکا در دوشنبه روز 7 اپریل گفت مبلغ برای آموزش دادن پزشکان و پرستاران و خرید دستگاه‌های ضروری در بیمارستان‌ها پیش بینی شده است. تا این دم آلمان 1 میلیون یورو، بانک آسیایی رشد $100,000 و روسیه بیش از 20,000 تست یا مواد تشخیص کرونا ویروس و یونیسف لباس و اشیاء محافظتی به تاجیکستان دادند. وزیر مالیه تاجیکستان فیض‌الدین قهارزاده تصدیق کرد که برای دسترس نمودن مبلغ عین حال با سازمان‌های مالی گفتگو دارند. وی ابراز امید کرد که برای مقاومت با ویروس نو کمک‌ها دریافت خواهند کرد. حالا این موضوع را همکارم صفیه دوام می‌دهد و در دوام چند از رویدادهای دیگر را برایتان گزارش می‌کند. حکومت امریکا برای مساعدت به آمادگی تاجیکستان جهت مقابله با کرونا ویروس $866,000 جدا کرد. جان مارک پاممرشایم سفیر امریکا در دوشنبه روز 7 اپریل در این باره اطلاع داده گفت این مبلغ توسط آژانس امریکا عاید به رشد بین المللی اوساید و همکارانش در تاجیکستان ABT Associations، صلیب سرخ و سازمان جهانی تندرستی دسترس خواهد شد. جان مارک افزود این مبلغ برای آموزش دادن پزشکان و پرستاران و خرید دستگاه‌های ضروری و سنجش دقیق برای بیمارستان‌ها صرف کرده می شود. سفیر امریکا در ادامه گفت ایالات متحده همکاری و دوستی با مردم تاجیکستان را ارج می‌گذارد و به ارائه کمک‌هایش در شرایط کرونا ویروس هم ادامه خواهد داد. تا این دم بانک جهانی برای آمادگی تاجیکستان جهت مقابله با کرونا ویروس بیش از $11 میلیون و آلمان 1 میلیون یورو کمک کردند. مقامات دادگستری تاجیکستان برای بررسی دوباره پرونده گنرال غفور میرزویف اجازه ندادند. طور سامانه اخبار آسیای مرکزی اطلاع می‌دهد و درخواست اسکات مارتین وکیل مدافع آمریکایی برای بررسی دوباره پرونده گنرال غفور میرزویف، مقامات دادگستری تاجیکستان در پاسخ گفتند که وکیلان مدافع خارجی بغیر از موارد اقتصادی نمی‌توانند در امور قضایی این کشور مداخله کنند. گنرال غفور میرزویف فرمانده پیشین گارد ریاست جمهوری، رئیس سابق آژانس دولتی مبارزه با مواد مخدر و رئیس کمیته ملی المپی تاجیکستان در سال 2004 بازداشت و به اتهام تلاش برای کودتا، خرید غیرقانونی سلاح و مهمات، سوء استفاده از مقام در سال 2006
به زندان ابد محکوم شد. اسکات مارتین وکیل مدافع آمریکایی اخیراً به درخواست خانواده این گنرالی زندانی تاجیک برای بازبینی پرونده وی به دوشنبه آمد، اما مقامات قضایی تاجیکستان مجوز این کار را به او ندادند. مارتین گفته است که اعضای خانواده غفار میرزایف از ملاقات و تماس تلفنی با او محرومند و تنها خواهرش می تواند در 1 سال 2 بار با برادرش دیدار کند. این وکیل آمریکایی این نوع محدودیت در قبال میرزایف را غیرقانونی و خلاف تعهدات بین المللی تاجیکستان می داند. شرکت تولیداتی جوانی شهر خوجند برای ایتالیا 11 میلیون دانه نقاب طبی آماده و صادر می کند. این تدبیر در دایره قرارداد امضا شده همکاری بین این شرکت با شرکت‌های ایتالیایی عملی گردانیده می شود. سردار شعبه صنعت سبک وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نوی جمهوری عبدالرؤوف پولادوف گفته است که حالا کارخانه صنعتی جوانی از متاع پختگینی وطنی در یک روز 20-25 هزار دانه نقاب طبی استحصال می کند. کارخانه صنعتی جوانی از سال 1994 فعالیت داشته، در آن اصول پوره کارکرد پخته به راه مانده شده است. شرکت جوانی محصولات را در اساس فرمایش برند کاریر ایتالیا استحصال نموده، 95% محصولات تولیداتی کارخانه از قبیل شیم، نیم شیم و غیره که از متاع جنس دوخته می شوند قبلا به ایتالیا صادرات می گردید. همزمان شرکت تولیداتی جوانی در مرکز سودای تاجیکستان سابق اونیورماگ مرکزی واقع در شهر دوشنبه دارای نقطه فروش محصولات تولیداتی می باشد. اینچنین محصولات جوانی در چندین نمایشگاه‌های بین المللی صنعتی معرفی گردیدند. کارخانه با تجهیزات معاصر استحصال دولت‌های اروپایی جهازانیده شده، در آن بیش از 750 نفر متخصصان و کارگران فعالیت دارند. سازمان دیدبان حقوق بشر هومن رایتس واچ از مقامات افغانستان تقاضا کرد که رهبر گروه دولت اسلامی ولایت خراسان را که یک تشکلی وابسته به گروه دولت اسلامی می باشد، بر اساس اتهام جنایت جنگی به جوابگری کشند. سازمان دیدبان حقوق بشر روز 6 اپریل با پخش اظهارات گفت که افغانستان باید اسلم فاروقی را که 2 روز پیش در ولایت قندهار بازداشت شد، بر اساس مقررات بین المللی حقوق بشر با مرافعه عادلانه تأمین کند. اسم واقعی فاروق عبدالله آرکزی بوده، سال 2019 راهبری سازمانی به نام دولت اسلامی ولایت خراسان را به عهده گرفته است. این گروه مسئولیت چندین حمله در سراسر افغانستان را به عهده گرفته، 10 مردم ملکی را به قتل رسانده است. پاتریسیا گاسمن، یکی از مدیران بخشی آسیایی سازمان دیدبان حقوق بشر گفت بازداشت فاروقی برای حکومت افغانستان امکانیت می‌دهد که توانمندی خود را در تأمین عدالت نسبت قربانی‌های جنایت‌های جنگی و دیگر بی‌قانونی‌ها به نمایش گذارد. گاسمن گفت که امکانی در دادگاه بیانات دادن آسیب دیده‌های جنایت‌های فاروقی خیلی مهم میباشد. با همین برنامه امروزی ما به پایان خود رسید. به نفرانی که با ما همکاری کرده ایستاده‌اند و برای ما ثبت و نوار فرستادند، منتداری خود و هیئت ایجادی رادیو پیام را میرسانم. بینندگان عزیز، خودتان و پیوندانتان را احتیاط کنید. از الله مهربان طلب و دعا دارم که ملت عزیزم و هموطنان گرامیم را از سرایت این بیماری کشنده کرونا ویروس در پناه عصمتش نگاه دارد. خیر تا روزی دیگر. السلام علیکم و رحمت الله. رادیو پیام، در فضای سیاست صدای جدید. رادیو پیام، علم، فرهنگ، نوید. رادیو پیام، مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net